Quindi io direi di dare subito la parola a Mariam Rajavi. Prego, lei la parola, grazie. خانم رئیس، سناتور پوچالی عزیز، سناتور ترسی و سناتورهای محترم، از توجه شما به حقوق بشر قتل عام شده مردم ایران قدردانی میکنم و از ابتکار عمل خانم سناتور پلگرینوی عزیز در تشکیل این جلسه تشکر میکنم. در آستانه روز جهانی حقوق بشر، پیمان مردم و مقاومت ایران برای به پیروزی رساندن آرمان حقوق بشر در ایران رو تجدید میکنیم. در برابر رژیمی که دشمنترین دشمنان بشر در جهان امروزه، پیام مقاومت ما احیاء انسانیت در زنجیره. بیش از 100,000 شهید راه آزادی، از جمله 30,000 زندانی قتل عام شده در سال 67، بهایی که مردم ایران برای همین آرمان پرداختند. شهید بزرگ حقوق بشر ایران، پروفسور کاظم رجوی، که تروریست های اعزامی رژیم خونش رو در نزدیکی کاخ ملل متحد در ژنو بر زمین ریختند، گفته بود ما تاریخ حقوق بشر رو با خون خود می نویسیم. حسین نقدی، نماینده شورای ملی مقاومت در ایتالیا، که تروریست های رژیم اون رو در شهر روم به قتل رسوندند، سر به پای همین آرمان نهاد. در برابر رژیم اعدام و قتل عام که 46 ساله موجودیت خودش رو با انهدام حقوق بشر حفظ میکنه، مقاومت ما برای برپای جامعه‌ای به نبرد برخاسته که در اون دیگر از اعدام و شکنجه اثری نباشد. کارزار نه به اعدام در داخل و خارج ایران جنبشی در همین راستاست. نه به حلق‌آویز روزانه جوانان، نه به اعدام زنان و نه به حکومت حلقه های دار. 45 هفته است که زندانیان سیاسی در 25 زندان هر سه شنبه در مخالفت با اعدام اعتصاب غذا می کنند. در 23 آبان زنان و مردان زندانی در اوین و قزلحصار فریاد زدند هم صدا هم پیمان، تا لغو حکم اعدام ایستاده ایم تا پایان. این صدایی است که در قیام سازمان یافته مردم ایران اوج خواهد گرفت و استبداد دینی را به زیر خواهد کشید. مردم ایران با نفی هر نوع دیکتاتوری، چه شاه و چه شیخ، به سوی یک جمهوری دموکراتیک راه می‌گشایند. دوستان گرامی، نقض حقوق بشر جنگی است که هر روز همه جنبه‌های زندگی فردی، اجتماعی، فکری و فرهنگی ایران رو مورد تهاجم قرار میده. یک سرکوب همه جانبه، سازمان یافته و دائمی که مواد سیگانه اعلامیه حقوق بشر رو هر روز در هم میکوبه. از جمله با اسارت دست کم 500,000 زندانی سیاسی در 4 دهه گذشته، به کارگیری 10 نوع شکنجه نسبت به اونها و تیرباران و حلق‌آویز هزاران هزار زندانی سیاسی. این بیلانیه که آقای جاوید رحمان در گزارش خودش اون رو ارتکاب بدترین و فاحشترین نقض حقوق بشر در حافظه زنده ما توصیف کرده. روز 10 آذر قضایه رژیم 6 زندانی سیاسی رو به اتهام عضویت در سازمان مجاهدین خلق ایران به اعدام محکوم کرد. 4 نفر دیگه نیز در ماه‌های گذشته به همین اتهام به اعدام محکوم شدند. در ماه‌های پیش از این شماری از زندانیان قیام و همچنین هموطنان بلوچ،
کرد، عرب و اهل سنت به اعدام محکوم شدند. تعداد کل اعدام ها در 11 ماه اخیر دست کم 870 نفره. هزاران نفر زیر حکم اعدام قرار دارند. این محکومیت ها هرچند به بهانه های مختلف صورت میگیره، اما از اونجا که انگیزه اصلی اون حفظ نظام آخوندیه، اعدام های سیاسی محسوب میشه. عفو بین الملل به درستی زندان های رژیم رو محل های کشتار توصیف کرده. از شروع کار رئیس جمهور جدید رژیم حداقل 560 نفر از جمله 20 زن اعدام شدند. در 17 مهر ماه گذشته خود اون صریحاً از اعدام ها دفاع کرد. تعرض جنسی به زندانیان زن یک فاجعه بزرگ رو در این 14 شکل داده، همچنان در جریانه. کمیته حقیقتیاب ملل متحد تاکید میکنه که تبعیض ساختاری فراگیر علیه زنان و دختران منجر به ارتکاب نقض جدی حقوق بشر توسط حکومت ایران شده که بسیاری مصداق جنایت علیه بشریت محسوب میشن. تحمیل انواع محرومیت ها و بی‌عدالتی ها به زنان مثل تمام 46 سال گذشته استمرار داره. 12 وزارتخونه و 20 نهاد امنیتی و سیاسی دستن در کار سرکوب زنان و تحمیل حجاب اجباری هستند. قانون مجرمانه ضد انسانی و ضد اسلامی جدید رژیم در مورد حجاب در تعارض با اعلامیه جهانی حقوق بشر و کنوانسیون‌های بین المللی از جمله کنوانسیون‌های مربوط به حقوق زنانه. خامنه‌ای با این قانون سرکوبگرانه که نیروهای سرکوبگر اعم از نیروی انتظامی، وزارت اطلاعات، پاسداران و بسیج و نیمی از وزارتخونه ها دستن در کار اجرای اون هستند، میخواد جامعه و به ویژه زنان رو که پیشتاز مبارزه با فاشیسم دینی هستند به بند بکشه. پاسخ ما به این رژیم زن ستیزی است، نه به حجاب اجباری، نه به دین اجباری و نه به حکومت اجباری. در ایران هر سال بیش از 1.5 میلیون نفر دستگیر میشن. در کشوری که حتی قادر به تأمین برق مورد نیاز جامعه نیست، ساخت و ساز زندان و شکنجهگاه رونق داره. با این حال تراکم زندانیان 2 تا 4 برابر ظرفیت اسمی زندان هاست. از فجیع ترین مجازات ها در مورد قربانیان فقر و ستم قطع انگشتان دست اونهاست. در 8 آبان در زندان ارومیه انگشتان دست 2 برادر رو قطع کردند. 5 زندانی دیگه در همین زندان و 8 زندانی در تهران رو هم در انتظار اجرای این مجازات ضد بشری نگه داشتند. کشور ما به یک زندان بزرگ تبدیل شده. آزادی بیان ممنوع، آزادی رسانه ها ممنوع، آزادی اجتماعات و فعالیت احزاب و تشکل ها ممنوع است و دست کم 20 نوع پلیس در کار این ممنوعیت ها هستند. یکی از اونها به نام پلیس فتا سرکوب کاربران فضای مجازی رو بر عهده داره. در هر استان دست کم 17 نهاد در کار جاسوسی و سرکوب علیه مراجعه کنندگان به اینترنت هستند. حقیقت اینه که حقوق بشر ایران کما اینکه صلح و امنیت منطقه و جهان در گروه تغییر و سرنگونی رژیم آخوندیه. این هدف تنها به دست مردم و مقاومت ایران امکان پذیر است. جهان باید در کنار مردم و مقاومت ایران بایستد. به نام مردم و مقاومت ایران از ایتالیا و اتحادیه اروپا میخواهم که
روابط دیپلماتیک و تجاری خود با رژیم آخوندی را به توقف اعدام و شکنجه مشروط کنند. به مسئولیت سران رژیم از مجازات پایان دهند و برای خامنه‌ای و سایر مسئولان این جنایت‌ها احکام بازداشت بین المللی صادر کنند. رژیم آخوندی را به پذیرش یک هیئت تحقیق بین المللی برای بازدید از زندان‌های ایران و دیدار با زندانیان، به ویژه زندانیان سیاسی، وادار کنند و سپاه پاسداران مهمترین اهرم نقض حقوق بشر رو در لیست تروریستی قرار بدهند. از کشور ایتالیا که طی این سالها جلودار مبارزه برای لغو اعدام در جهان بوده، میخوام که برای جلوگیری از اعدام ها در ایران ابتکار عمل رو به دست بگیرند. از همه شما متشکرم.